غذای امروزمون تو 45 دقیقه باید آماده شه. خیلی وقت بود دارم می‌خواست یه همچین غذایی رو درست کنم به امتحانش کنم. امروز بالاخره موفق شدم. حدس بزن اسمش چی باشه؟ از چی درست شده باشه؟ 2.5 پیمانه برنج ایرانی دارم، بهش 3.5 پیمانه آب اضافه میکنم. امروز میخوایم تو 45 دقیقه یه غذای خیلی خوشمزه درست بکنیم. کوبیده مرغ تاجدار. برنجمو کته میکنم. 2.5 پیمانه دیدید برنج داشتم، 3.5 پیمانه بهش آب اضافه کردم. آب ولرم باشه کیفیت پختتون میره بالاتر. نمک و روغنشو میزون میکنم، میذارم بپزه تا آماده شه. بریم بقیه کار. سیب زمینی ها رو خیلی نازک برش ورقه‌ای بزنید. اینجا هم سعی کنید برش های نازک و خیلی ظریف بزنید. وقتی سیب زمینی ها رو داخل تابتون تو روغن داغ ریختید، همه رو با هم بریزید. دیگه همش اصلا نمیزنیم. یه مقدار که سرخ شد برش میگیریم طرف بعدیش. میخوایم سیب زمینیمون به همین شکل قالبی سرخ بشه. این قراره بشه تاج کوبیده مرغ. یه تیکه رون، یه تیکه سینه بدون استخون میکنیم، می‌ریزیم داخل ظرف. یه دونه پیازم دو تیکش میکنم، اینم اضافه میکنم به ظرفم. یه مقدار فلفل قرمز، یه مقدار زنجبیل، نمک و 25 گرم هم کره. یه فلفل کاپی هم نصف میکنم و نصفش استفاده میکنم. یه مشام فیزر بذار تحت کارتون و این شکلی ببریدش. نالون بعد بذارید روش. حالا با دست بهش شکل میدیم. میتونید با دست خیس هم این کار رو انجام بدید. خب وقتی که به شکل یه برگر درش آوردید، بذارش داخل فریزر 1 ساعت خودش رو بگیره. وقتی خودش رو گرفت بعد برای سرخ کردنش برمیگردم. خب بعد از 1 ساعت که داخل فریزر موند خارجش میکنیم و داخل تابمون مقدار خیلی کمی رو هم میز. میبینید خیلی کم، اینقدر که فقط چرب شد. وقتی روغن داغ شد اینو منتقلش میکنیم به تابم. این هم کوبیده مرغ ما، این گوجه فرنگیش، این هم تاج کوبیدمون سیبزمینی که سرخ کرده بودیم، این هم نثارش.